سلام بچه‌ها، من سپر هستم. امیدوارم که روز خوبی داشته باشین. امروز میخوام در ارتباط با این نویزی که اول ویدیو بهتون نشون دادم صحبت کنم که چجوری میشه این صدای نویز رو قطع کرد و حداقل به حداقل حالت ممکن رسوندش. خب اول از همه باید بیاین توی منوی اسپیکرتون این پایین این علامت بلندگوه یه دونه راست کلیک روش بکنید و روی ریکوردینگ دیوایس بزنید. توی این مرحله مطمئن باشین که میکروفونی که باش کار دارین و اون دیوایس مد نظرتون اینجا فعاله و وصله و بعد روش دبل کلیک بکنید. اینجا ممکنه شما این منو رو نداشته باشین که اگه نداشتین که خیلی بهتر، اصلا یه قدم جلوترین. ولی اگه داشتین اول از همه روی این منو بزنید و هر چی افکت اینجا داره رو قطع کنید. هیچ افکتی اینجا نباید فعال باشه. بعدش باید به اینجا توی منوی ادوانس و این گزینه‌ها رو غیر فعال بکنید که به دستگاه دیگه اجازه نمیده که کنترل صدای میکروفونتون رو دستشون بگیرن. قدم بعدی اینه که بهتون توصیه میکنم در واقع این عددی که اینجا نوشته رو مثلا این 44 هرتز رو یادداشت کنید، داشته باشین. یه جا ممکنه مال یه 44 هرتز باشه، مثلا تو مورد من 48 هرتزه. اینو یادداشت کنید، جلوتر به کارتون میاد یا جای دیگه ممکنه به کارتون بیاد. قدم بعدی اینه که بیاید توی منوی لیسن و گزینه لیسن تو دیوایس رو فعال بکنید و توی این مرحله میتونید صدایی که میکروفونتون وارد میشه رو از طریق اسپیکرتون بشنوید. بهتره که توی اینا از هدفون استفاده بکنید که صدای دیگه‌ای وارد میکروفونتون نشه و فقط صدای خودتون رو بشنوید. خب روی گزینه اپلای میزنید و من الان نمیذارم، قبلش میخوام سری توضیحات بدم. بعد این صدا کلا الان صدایی که میشنوین عوض میشه. تو این حالت بعد صدای میکروفونتون و صدای نویزی که وجود داره رو به کمترین حالت ممکن برسونید. ولی حواستون باشه به قدری کم نکنید که صدای خودتون دیگه وارد میکروفون نشه. حداقل با صدای خودتون رو بشنوید به وضوح. شما فقط قصد دارین که صدای میکروفون، صدای نویز رو کم کنید. و اپلای میزنید و صدا رو که همونطور که میبینید کاملا عوض میشه و یه جوری اکویی میشه. قبلش بیاین اینجا دوباره میگم اینجا هر چی افکت هست رو قطع کنین. الان واسه من اکو داره، اکو رو قطع میکنم، صدای نویز میاد. تو این حالت باید صدای نویز رو قطع کنین که حالا اینجا کم و زیاد میکنین صدا رو و صدای نویز همونطور که میبینید کم و زیاد میشه. حتی صدای منم باش کم میشه. ما فقط تو این حالت میخوایم صدای نویز رو کم کنیم. حالا من تنظیمات مال خودم تو این حالت قرار دادم، شما میتونین هر طوری دوست دارین تنظیم کنین. بعدش برمیگردیم به این منو و لیسن تو دیوایس رو میزنیم که و دوباره گزینه اپلای رو میزنیم که این صدا برگرده بالا اولش. تو این حالت شما صدای میکروفونتون رو تنظیم کردین، نویزش رو تا جایی که تونستین کم کردین و حالا به قدری است که میتونین وارد مراحل بعدی بشین. اگه میخواید وارد نرم افزاری بشین، حالا میخواید وارد نرم افزار آنلاین بشین و صحبت کنید یا هر نرم افزار دیگه، ببینید صدای نویز میکروفونتون به حداقل رسید. حالا میتونید یه تقویت کننده بزنید یا از یه سری فیلتر رد بکنید که حالا بسیار به نرم افزاری که میخواین استفاده بکنید داره. حالا اینجا گزینه اوکی میزنید و اینجا رو میبندیم. یه سری مورد هست قبلش بهتون بگم. شما ممکنه سوای صدای نویزی که از میکروفونتون میاد یه صدایی که به قولی بهش میگن هام هم داشته باشین. یه صدایی که در اثر اتصال دیوایستون، اتصال نبودن دیوایستون یعنی دستگاهتون، لپتاپتون به زمین ایجاد میشه. که من خودم اولش که هدفونم به لپتاپ وصل کردم یه همچین مشکلی داشتم. یه صدایی بود که هر چی می‌خواستم رفع کنم صدای نویزو نمیرفت. یه صدای قطع و وصل شونده‌ای بودش که مثالش رو براتون میذارم اینجا، میتونید بشنوین. الان این مثلا به خاطر اینه که لپتاپ و دستگاه ما به زمین وصل نیستش. مثلا تو خونه ما هیچ سیم زمینی نداریم، سیم اتصال به زمین نداریم. برای همین من اینجا با مشکل روبرو بودم که چجوری میتونم این صدای هامو قطعش بکنم. برای همین من از یه USB استفاده کردم. همونطور که می‌بینید یه سیم من به این USB وصل کردم. جنس این USB از فلزه، نمیدونم حالا چه جنس فلزیه، ولی فلزیه و میتونه اتصال برقرار کنه. یه سیم بهش وصل کردم و این سیمو اول در وصل کردم. حالا شما میتونید اگه در نداشتین به شوفاژ، به لوله‌های شوفاژ وصل کنید یا به چیز فلزی که رفته باشه تو زمین. اینطوری صدای هام قطع میشه. من اول که این صدای نویز رو شنیدم فکر کردم که ممکنه مشکل از میکروفونم باشه، چون هدفون قدیمیه، میکروفونم پورتش به خود هدفون وصل میشه. گفتم شاید مشکل از میکروفون، مشکل از هدفون باشه که این مشکل پیش میاد. ولی بعد از اینکه این آزمون خطا رو انجام دادم بعدش متوجه شدم که حتی اگه آشغال ترین میکروفون هم داشته باشین میتونین بهترین کارهای ازش بکشین، میتونین به بهترین کارهایش برسونین اون میکروفونو. این بستگی به میکروفونتون داره که حالا تا چه کیفیتی میتونه برسه و تا چه حدی میتونه خوب بشه. ولی حتی با بدترین میکروفون هم میتونین این کار رو انجام بدین و به یک کیفیت مطلوبی برسین. اینو بگم من تضمینی برای دستگاه شما نمیکنم که ممکنه خراب بشه یا سالم بمونه.
من فقط تجربیات خودم رو دارم میگم، حالا میتونید خودتون امتحان بکنید و نتیجه گیری بکنید. امیدوارم که به نتیجه مطلوبی برسین. اگه این ویدیو کمکتون کرد لایک کنید، اگه سوالی داشتین کامنت بذارین و ممنون میشم که سابسکرایب کنید برای ویدیوهای بیشتر، چون بازم ویدیو قراره توی مطلب بذارم. و روز خوبی داشته باشین.